سلام بچه، امین هستم از کوکو فامیلی. امروز اومدیم پیش علیرضا یه آنباکسینگ خفن یا فارسیشو پاس بداریم جعبه گوشه خفن از هدفون‌های بیتس. بچه‌ها من گفتن هر کدوم هدفون رو دوست داری انتخاب کن که اون رو آنباکسینگ کنیم. من خودم هدفون بیتس رو خیلی دوست دارم، یعنی هدفون باحال وایرلس جالبی باحالیه. حالا مشخصاتش رو بهتون میگیم. خب سلام عرض می‌کنم بچه‌ها، بریم برای مشخصات فنی هدفون استودیو 3 بیتس. استودیو 3 بیتس ANC داره، اکتیو نویز کانسلیشن، یعنی صدای بیرون رو میاد موجاشو با توجه به میکروفونی که داره میاد میگیره و موج ضد اون رو به گوشاتون میده که صداها هم دیگه رو خنثی کنن و صدای بیرون رو شما اصلا دیگه نشنوید. حالا علاوه بر اون فومی که داره، یه فوم علاوه بر اون فوم خفنی که داره، یه لایه چرم مصنوعی خیلی جذاب و نرم روشه که از حالا صداها رو هم حذف میکنه، همین که یه احساس خیلی خوب و لطیفی هستن داره، خیلی جذابیه. 22 ساعت هم بهتون شارژ میده و حالا اون ANC هم که خاموش بکنید این 22 ساعت میشه 40 ساعت و اینکه حالا میتونید سیمی هم استفاده بکنید، هم شارژتون رو بیشتر میکنه، هم کیفیت صداتون رو یه مقدار بیشتر میکنه و اینکه حالا واقعا از نظر کیفیت صدا اصلا من خودم بهش میگم شبیه ساز کنسرت. انقدر صدای خفنی داره، انقدر صدای جذابی داره. سریاش همش از طلای، همش آلیاژ طلایی که بتونه بهترین صدا رو بهتون بده و حالا شارژی هم هست، با کابل میکرو USB شارژ میشه. خیلی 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 محصول جذابیه. بریم آنباکسینگش رو ببینیم، اصلا این صدای جذاب و اصلا اون کاغذ و پلاستیک و اینجور داستانا رو اصلا بشنوید.